این طبیعیه که همه ما دوست داریم یه زندگی بهتر و راحت‌تری داشته باشیم. اما واقعیت اینه که هیچ چیزی بدون تغییر توی عادت‌ها و رفتارامون امکان پذیر نیستش. اصول رشد شخصی یا Self Improvement Principles هم دقیقاً همینو داره میگه. این اصول مثل یه نقشه راه برامون عمل میکنن که میان به ما کمک میکنن و راه درست رو به ما نشون میدن و به ما کمک میکنن که توی زندگی انتخابای بهتری داشته باشیم. راحت بتونیم از مشکلاتمون عبور کنیم و نسبت به خودمون احساس بهتری داشته باشیم. حالا بیایید با هم دیگه ببینیم این اصول چی هستن که میتونن زندگی ما رو متحول کنن. سلام دوستان، من شبنم هستم. به کانال خودتون خوش اومدید. اگر به اصول خودسازی و پیشرفت شخصی علاقه دارید، حتما کانال من رو سابسکرایب کنید و اون دکمه زنگوله بالا رو فشار بدید تا بقیه ویدیوهای من رو از دست ندید. بریم سراغ بقیه ویدیو. برای یادگیری اصول رشد فردی تو قدم اول باید ما روی ذهنیت رشدمون یا گروث مایندستمون کار کنیم. یعنی چی؟ مثلا وقتی ما میخوایم یه مهارت جدید یاد بگیریم مثل یادگیری زبان دوم، وقتی خودمون رو در مرحله اول باور نداشته باشیم و تواناییامون رو محدود بدونیم، به اولین چالشی که بخوریم اون رو رها میکنیم، یادگیریمون رو رها میکنیم. در حالی که اگر روی ذهنیت رشدمون کار کرده باشیم، اینو میدونیم که شکست خودش یه مرحله طبیعیه و ما با تمرین میتونیم هر روز بهتر و بهتر شیم. در واقع این اصول به ما یاد میده که همیشه میتونید تو زندگی پیشرفت کنید و نباید از شکستاتون بترسید. دومین اصل رشد شخصی به ما میگه که باید بتونید از منطقه امنتون خارج شید یا از کامفورت زونتون. در واقع برای خارج شدن از این منطقه اولین کاری که میکنید باید از تغییرات کوچیک شروع کنید و سعی کنید خودتون رو تو موقعیت‌های جدید و چالش برانگیز قرار بدید. مثلا اگر که همیشه دوست داشتید تو جمع صحبت کنید ولی همیشه از این موضوع میترسیدید، باید برای یک بارم که شده راحت توی جمع اظهار نظر کنید بدون اینکه فکر کنید که الان دیگران در مورد شما چی فکر میکنن یا چجوری قضاوتتون میکنن. توی اصل سوم این اصول به ما یاد میدن که باید ما بتونیم خودمون رو بشناسیم یا سلف اواردنس نسبت به خودمون داشته باشیم. یعنی چی؟ ما وقتی یاد بگیریم که چجوری خودمون و احساساتمون رو بشناسیم، در واقع خودمون رو یاد میگیریم. یعنی اینکه یاد میگیریم که چی ما رو عصبانی میکنه، چی ما رو ناراحت میکنه، چی انرژیمون رو کم میکنه. و وقتی اینا رو یاد میگیریم متوجه میشیم که چجوری باید اینا رو مدیریتش کنیم. مثلا اگر ما خودمون رو بشناسیم و بدونیم به هم ریختگی یا بی‌نظمی ما رو کلافه میکنه، ما رو عصبانی میکنه، همیشه سعی میکنیم یه جوری برنامه‌ریزی کنیم که این اتفاق نیفته تا ما عصبانی نشیم و آرامش بیشتری داشته باشیم. توی اصل چهارم اصول رشد فردی یا اصول رشد شخصی به ما میگه که ما باید همیشه بتونیم هدفمون رو مشخص کنیم. Set clear goals. یعنی در قدم اول بتونیم هدفمون رو خیلی واضح و دقیق تعریفشون کنیم. اصولاً بهتره برای اینکه ما بتونیم هدفمون رو تعریف یا تعیین کنیم از تکنیک اسمارت استفاده کنیم. مثلا اگر که تصمیم داشته باشید که وزن کم کنید و هدفتون رو اینجوری بچینید که من میخوام لاغر بشم، اما این هدف خودش تنهایی به هیچ جا نمیرسه. اینکه باید این هدف رو کاملا مشخص کنید. مثلا بگید که من میخوام توی 3 ماه 5 کیلو وزن کم کنم و این هدف رو کاملا مشخص کنید. بگید مثلا من میخوام روزی 1 ساعت پیاده روی کنم یا 3 روز در هفته ورزش کنم، غذای سالم بخورم. اگر بتونید هدف رو کامل برای خودتون روشن و دقیق تعریف کنید و تعیین کنید، در واقع شما راحت میتونید به اون هدف یا خواستتون برسید. توی اصل پنجم اصول رشد فردی ما باید اینو یاد بگیریم که بتونیم برای خودمون عادتهای کوچیک بسازیم. Build small habits. یعنی چی؟ یعنی که بتونیم عادتامون رو به کوچکترین شکل ممکن تقسیمشون کنیم. ما باید بتونیم ثبات داشته باشیم و اینکه توی عادتامون وقتی یه عادتی رو انجام میدیم هرچند کوچیک به خودمون پاداش بدیم، خودمون رو
تشویق کنیم. این باعث میشه که از همین عادتهای کوچیک ما بتونیم به عادتهای بزرگتر برسیم. مثلا اگر من تصمیم دارم که کتابخون بشم یا اینکه تا حد زیادی خورده اطلاعات و آگاهیمو بالا ببرم، باید حتما یه تایمی بذارم، مثلا روزی 1 تا 3 دقیقه کتاب بخونم. و این عادتهای کوچیک میتونه بعد از 1 هفته، بعد از 1 ماه به عادتهای بزرگتر تبدیل بشه. اصل ششم اصول رشد شخصی یه چیز جالب که به ما میگه باید بتونید تایم منیجمنت داشته باشید. یعنی اینکه بتونید زمانتون رو مدیریت کنید. مثلا اگه شما جزو آدمایی هستید که همیشه برای انجام هر کاری وقت کم میارید، باید از تکنیک پومودورو استفاده کنید. توی این تکنیک میگه شما باید بتونید 25 دقیقه کار متمرکز کنید، 5 دقیقه استراحت کنید. اینطوری راحت میتونید زمانتون رو مدیریت کنید و به همه کاراتون برسید. اصل هفتم اصول رشد فردی که خیلی اصل مهمیه و میتونه به رشد بیشتر شما کمک کنه، پذیرش شکست‌ها و اشتباهاتتونه. یعنی اینکه ما وقتی که توی زندگی یا تو هر جایی وقتی به شکست برمیخوریم یا چیزی میشه که ما در واقع احساس شکست میکنیم، بتونیم از اون یه درسی بگیریم. مثلا اگر من یک امتحانی دارم مثل امتحان رانندگی و من نتونم تو اون امتحان قبول بشم، به جای اینکه بشینم هی خودم رو سرزنش کنم و هی خودم رو اذیت کنم که چرا من قبول نشدم، به جاش باید بیام به اون نقطه های ضعف من که باعث رد شدن تو اون امتحان شده توجه کنم و اونا رو به نقطه های قوتم تبدیل کنم. و یا توی جمله بهتر براتون بگم، یعنی اینکه ما به شکست هامون به عنوان یه فرصت برای یادگیری و رشد نگاه کنیم. یعنی از اونا نیایم به عنوان نقطه ضعف استفاده کنیم، از اونا به عنوان نقطه قوت تو زندگیمون استفاده کنیم و رشد بتونیم بکنیم، چون اینم یکی از اصول رشد فردیه. اما آخرین، اما بهترین اصل این اصول به نظر من این آخریه. تو این آخری میگه ما باید بتونیم به سلامتی جسم و ذهنمون اهمیت بدیم. این که ما بتونیم حتما یه جور برنامه‌ریزی کنیم تو زندگیمون که در طول روز، در طول هفته، در طول ماهمون حتما ورزش کنیم، خواب کافی داشته باشیم، غذای سالم بخوریم و از همه مهمتر مراقبه کنیم که بتونیم ذهنمون رو سالم نگه داریم، با آدمای درست و آدمای واقعی در کنارمون صحبت کنیم و معاشرت کنیم، میتونه خیلی خیلی مهم و مؤثر باشه. چون وقتی که ما جسممون و ذهنمون سالم باشه، پس ما قدرت بیشتری داریم که به هدفمون برسیم. پس بهتر میتونیم رشد کنیم و همینطور به رشد دیگران هم کمک کنیم. و مثل همیشه اینو یادتون باشه که هر قدم کوچیکی که برمیدارید میتونه آغاز یه تغییر بزرگ تو زندگیتون باشه.